سلام دوستان عزیز، امروز قراره با هم اولین قدم رو برای یادگیری زبان فنلاندی برداریم. فنلاندی شاید کمی عجیب و متفاوت به نظر برسه، اما با دولینگو قراره خیلی راحت و سرگرم کننده پیش بریم. تو این درس با ساده ترین کلمات و جملات شروع میکنیم، طوری که همون اول بتونی چند کلمه فنلاندی واقعی بگیم. پس اگه همیشه دوست داشتی زبان فنلاندی رو تجربه کنی یا حتی روزی به هلسینکی سفر کنی، اینجا درست جایی که باید باشی. بزن بریم شروع کنیم. Minä. مینا یعنی من. ضمیر اول شخص مفرد توی فنلاندیه. توی مکالمه روزمره اغلب به صورت ما گفته میشه، به صورت غیر رسمی و محاوره‌ای. به عنوان مثال Minä olen Hamid. مینا اولن حمید یعنی چی؟ یعنی من حمید هستم. یا به مثال دیگه Minä asun Suomessa. مینا اسون سومسا من در فنلاند زندگی میکنم. Minä rakastan kahvia. مینا راکاستن قهوه یعنی من قهوه دوست دارم. نکته مهم این که در فنلاندی خیلی وقتها مینا حذف میشه چون صرف فعل نشون میده فاعل کیه. مثلا توی جمله اولن اوپتایا یعنی من معلم هستم، اینجا من لازم نیست چون اولن خودش مشخص کرده که فاعل من هست. Minä olen. مینا اولن، مینا اولن یعنی من هستم. فرمولش چیه؟ فرمولش میشه مینا اولن به اضافه اسم، شغل یا ملیت. یعنی من هستم مثلا اسمتو میگی، یا من هستم شغل و یا ملیت رو میگیم. عنوان مثال Minä olen Hamid. مینا اولن حمید من حمید هستم. Minä olen iranilainen. مینا اولن ایرانی لاینن من ایرانی هستم. Minä olen opettaja. مینا اولن اوپتایا من معلم هستم. Minä olen väsynyt. مینا اولن وسنوت من خسته هستم. Minä olen iloinen. مینا اولن ایلوینن من خوشحالم. میخوایم بگیم من اوتسو هستم، میگیم مینا اولن اوتسو. Minä olen Otso. میخوام بگم من روسا هستم، میگم مینا. من هستم Roosa. روسا، من روسا هستم. میخوام بگم من السا هستم، میگم مینا. من Olen. اولن هستم. Elsa. السا من السا هستم. Terve. دروه یعنی سلام، نوعی احوالپرسی غیر رسمی در فنلاندی، مثل وقتی به دوستت یا کسی نزدیک سلام میکنی. میگم Terve, Hamid. دروه حمید، سلام حمید. یا میتونم بگم Terve. Mitä kuuluu? دروه میتاکولو، سلام حالت چطوره؟ در جوابش چی میتونیم بگیم؟ Hyvä, kiitos. هیوا کیتوس، خوبم ممنون. یا میتونیم بگیم Ei hassumpaa. ای هستونپا، بدک نیست. برای موقعیت‌های رسمی تر بیشتر از هی یا موی استفاده میکنن، ولی تروه خیلی دوستانه و بین آشناها استفاده میشه. Kiitos. کیتوس به معنی ممنونم، متشکرم. به عنوان مثال Kiitos paljon. کیتوس پالیون خیلی ممنون. Kiitos kaikesta. کیتوس کایکسته بابت همه چیز ممنون. Paljon kiitoksia. بالیون کیتوکسیا هزاران بار تشکر یا هزاران تشکر.
در جواب کیتوس چی میتونیم بگیم؟ یکی از جواباش اینه. Ole hyvä. اوله هوبا. قابلی نداشت. خواهش میکنم. یا میتونیم بگیم Eipä kestä. ای پاکستا. کاری نکردم. یا قابلی نداشت. جواب دیگه ای که میتونیم بدیم چیه؟ Kiitos itsellesi. کیتوس ایتسلسی. کیتوس ایتسلسی. ممنون از خودت. Terve. Minä olen Tyyne. دربه مینا اولنتونه. سلام من تونه هستم. Kiitos. Pyry. Kiitos. Pyry. پرو. یعنی ممنونم. پرو. Terve. Minä olen Pyry. دربه مینا اولن پرو. یعنی سلام من پرو هستم. مینا اولن پرو. Sinä olet Joni. سینا اولت یونی. یعنی تو یونی هستی. سینا به معنی تو. واژه اولت. واژه اولت یعنی هستی. فعل اولا برای تو. پس سینا اولت یعنی تو هستی. تو چی هستی؟ یونی. یعنی تو اسمت یونیه. تو یونی هستی. به عنوان مثال Sinä olet Seid. سینا اولت سعید. تو سعید هستی. Sinä olet ystäväni. سینا اولت üstäväni. تو دوست من هستی. Sinä olet iloinen. سینا اولت ایلاینن. تو خوشحالی. نکته مثل مینا اولن اینجا هم خیلی وقتها سینا حذف میشه. سینا حذف میشه و فقط میگن فقط چی میگن؟ میگن اولت ایلاینن. به جای اینکه بگن سینا اولت ایلاینن یعنی تو خوشحالی میگن اولت ایلاینن. خوشحالی. چی گفت؟ Sinä olet Otso. Sinä olet Otso. Sinä olet Roosa. سینا اولت روسا. یعنی چی؟ سینا یعنی تو. اولت هستی. روسا. روسا. تو روسا هستی. Terve. Minä olen Otso. میگه دربه. دربه یعنی چی؟ یعنی سلام. مینا اولن اوتسو. من اوتسو هستم. میخوایم بگیم تو اوتسو هستی. تو میشد Sinä. تو میشد Sinä. هستی Olet اوتسو. Otso. تو اوتسو هستی. میخوایم بگیم تو روسا هستی. تو میشد Sinä. هستی Olet روسا. Roosa. روسا. تو هستی روسا. میخوایم بگیم تو یونی هستی. تو میشه Sinä هستی olet یونی. Joni. تو یونی هستی. Kuka? کوکا Kuka? یعنی چه کسی؟ کی؟ به عنوان مثال میگه Kuka sinä olet? کوکا سینا اولت. تو کی هستی؟ یا میگی Kuka hän on? کوکا هن اون. او کیه؟ اون کیه؟ اون چه کسیه؟ Kuka opettaja on? کوکا اوپتایا اون. معلم کیه؟ معلم چه کسیه؟ Kuka haluaa kahvia? کوکا حلوا قهوه. کوکا حلوا قهوه. کی قهوه میخواد؟
جوابش هم خیلی ساده است. یکی از جواباش اینه. Minä olen Ali. مینا اولن آلی. من علی هستم. یا یه جواب دیگه. Hän on Sara. هن اون سارا. او ساراست. Kuka sinä olet? Sinä olet. میگه کوکا سینا اولت. تو چه کسی هستی؟ تو کی هستی؟ Mukava. موکاوا. Mukava. موکاوا به معنی خوب، دلپذیر، راحت، خوشایند. بسته به جمله میتونه معنی متفاوت داشته باشه. به عنوان مثال Se on mukava. سئون موکاوا. سئون موکاوا یعنی اون خوبه، خوشاینده. Mukava nähdä sinut. موکاوا نهد سینوت. موکاوا نهد سینوت. خوشحال شدم دیدمت. Mukava päivä. موکاوا بایوا. روز خوبی. روز خوبی. Hän on mukava. هن اون موکاوا. هن اون موکاوا. اون آدم خوبیه. خیلی وقتها توی احوال پرسی میشنوی که میگن Oli mukava tavata. اولی موکاوا تاواتا. خوشحال شدم ملاقات کردم. Tyyne, sinä olet mukava. میگه Tyyne, sinä olet mukava. معنیش اینه که میگه تونه، تو آدم خوبی هستی، تو خوشایندی. تونه تو آدم خوبی هستی یا تو خوشایندی. Anteeksi. Anteeksi. آنتکسی به معنی ببخشید، معذرت میخوام. برای جلب توجه، عذرخواهی یا وقتی میخوایم کسی رو رد کنیم استفاده میشه. به عنوان مثال Anteeksi. Missä on vessa? آنتکسی. Anteeksi. Missä on vessa? آنتکسی میساون وسا. ببخشید دستشویی کجاست؟ Anteeksi, että myöhästyin. آنتکسی اتا میوهستون. آنتکسی اتا میوهستون یعنی ببخشید که دیر کردم. Anteeksi, voinko tulla lähelle? آنتکسی وینکا دولا لهله. آنتکسی وینکا دولا لهله. ببخشید میتونم نزدیک بیام؟ جوابهای معمولش اینا میشن. Ei se mitään. ای سمیتن. مهم نیست، اشکالی نداره. Ei haittaa. ای هایتا. اشکالی نداره. میخوام بگم ببخشید شما کی هستید؟ گفتیم که ببخشید میشه آنتکسی. Anteeksi. هو. کوکا. Kuka? are you. برعکس باید بگیم کوکا سینا. Sinä. تو هستی. اولت. ببخشید تو چه کسی هستی یا شما کی هستی؟ میخوایم بگیم دونه. تو آدم خوبی هستی، تو خوب هستی. میگیم Tyyne. Sinä olet هستی mukava. موکاوا. تو خوب هستی. تو میخوام بگم آینو. تو آدم خوبی هستی. Aino. Olet. هستی. Sinä. تو Olet هستی mukava. موکاوا. خوب. تو آدم خوبی هستی. Kiitos Tyyne. کیتاس تونه یعنی ممنونم. تونه. Kiitos, Otso. کیتوس اوتسو یعنی ممنونم. Aino, sinä olet mukava. آینو اسم شخصه، داره میگه آینو سینا اولت موکاوا. تو آدم خوبی هستی، تو خوب هستی. Anteeksi, kuka sinä olet? آنتکسی گفتیم یعنی
ببخشید. کوکا چه کسی هستی شما؟ تو چه کسی هستی؟ Väinö, sinä olet mukava. Väinö. Väinö, Sinä sinä olet olet. mukava. یه بار دیگه بشنویم. Väinö, sinä olet mukava. Väinö, sinä olet mukava. Kuka sinä olet? Minä olen Aino. سوال و جواب رو داریم. یه بار دیگه. Kuka sinä olet? Minä olen Aino. کوکا Kuka سینا sinä olet? olet. تو چه کسی هستی؟ Kuka sinä olet? Minä olen Aino. مینا Minä olen Aino. میگه تو چه کسی هستی؟ در جوابش میگه من آینو هستم. Terve, minä olen Otso. دربه Terve, سلام. مینا minä من olen هستم Otso. اوتسو. Terve, minä olen Pyry. Terve. Minä olen Pyry. دربه مینا اولن پیرو. سلام من پیرو هستم. Kiitos, Otso. کیتوس یعنی ممنونم. اوتسو ممنونم اوتسو. مرسی که تا آخر این درس با من بودید. اگه این ویدیو براتون مفید بود حتما لایک کنید، سابسکرایب یادتون نره و زنگوله رو هم بزنید تا درس های بعدی رو از دست ندید. نظرتون رو هم توی کامنت ها بنویسید تا بدونم چطور پیش میرید. درس بعدی خیلی زود میاد. تا اون موقع موی موی.